رویاهات میکشنت جلو، خاطراتت میکشنت عقب. رویاهات میکشنت جلو، خاطراتت میکشنت عقب. زندگی روزاتو به بازی گرفته، آخرین کبریتت رو در باد بکش. روز جدید، انسان جدید. روز جدید، انسان جدید. تو حق نداری تسلیم شی، چون هیچ وقت خودت رو نمیبخشی. این یه حقیقته، حقیقتی که هر قهرمان اون رو احساس کرده، حقیقتی که هر شاهی اون رو با تمام وجودش در آغوش کشید، هر اسطوره اون رو لمس کرده، هر برنده اون رو با چشماش دیده، هر جنگجو اون رو تجربه کرده، هر سرباز اون رو بارها و بارها احساس کرده. حقیقت ایمان توه. ایمانت رو حفظ کن، ایمانت رو حفظ کن رفیق. شاید این بار جور دیگه ای انجامش دادی، شاید این بار جور دیگه ای انجامش دادی، شاید این بار فرق کردی، تو جور دیگه ای انجامش دادی. شاید این بار فرق کرد، تو جور دیگه ای انجامش دادی. ممکنه برای تو طول بکشه، ممکنه سالها و سالها در اون کلاس های تکراری و لعنتی رو میری، ممکنه تمام سرمایه زندگیت رو روی اون کار گذاشتی اما جواب نداده، ممکنه تمام دلخوشی هات رو برای اون کار صرف کردی و تمام روزت رو روی اون کار وقت گذاشتی، ممکن از همه بریدی و برای رسیدن به اوج اون زخم‌ها رو به جونت خریدی. شکست رو نپذیر، این کار رو نکن رفیق، چون هیچ اسطوره‌ای در سخت‌ترین شرایط زندگیش این کار رو نکرده. نباید تسلیم شی، ایمانت رو حفظ کن، ایمانت رو حفظ کن رفیق. شاید این بار جور دیگه انجامش دادی. تو اجازه داری گریه کنی، اجازه داری داد بزنی، اجازه داری همه چی رو بشکنی، اجازه داری از خودت رد شی و از تمام کسایی که تو مسخره میکردن عبور کنی، اما اجازه نداری تسلیم شی. تو راه چیزهایی رو از دست دادی که عاشقشون بودی، کسایی بودن که تو میخواستی فقط کنارت بمونن، پولهایی رو از دست دادی که میتونستی باشون خیلی چیزایی قشنگتر بخری. به خاطر تموم صبح‌هایی که از خواب بیدار شدی، به خاطر خستگی هایی که به جون خریدی، به خاطر تمام مشکلاتی که حسشون کردی، به خاطر اشک هایی که ریختی و هیچ کس ندید، به خاطر روزایی که ته جیبت 1000 تومن پول هم نداشتی، به خاطر روزایی که نتونستی اون غذای خوشمزه رو بخوری، به خاطر روزایی که نتونستی اون سفر رو بری. نباید تسلیم شی. امیدت رو نگه دار، اشکات رو نگه دار، جیب خالیت رو نگه دار. به خاطر تموم این دلخوشی ها نباید تسلیم شی. روز جدید، انسان جدید. مشکلات اومدن و رفتن، اونا میان و میرن. به خودت بگو من ایمانم رو حفظ میکنم، من ایمانم رو حفظ میکنم، من انگیزه دارم، من باور دارم. پولهای زیادی رو از دست دادم، توهینهای زیادی رو شنیدم، پشت دستهای زیادی خوردم، زمان زیادی رو از دست دادم، اما هنوز روی پاهام ایستادم، اما هنوز باور دارم. شکستم باشم باور دارم، مسخره هم بشم باور دارم، من اگه خسته هم بشم باور دارم، اگر مجبورم کنن استعفا بدم باور دارم، اگر خانوادم رو از دست بدم باور دارم، کلیه هم رو از دست بدم باور دارم، اگه با دستام بچه خودم رو خاک کنم باور دارم، اگر شکست بخورم و زمین بخورم باور دارم، باور دارم اگر همه منو تنها بذارن من میتونم به اون رویا برسم، چون درست در آخرین لحظه شب سپیده سر میزنه و من قهرمان واقعی
زندگی میشم و من قهرمان واقعی زندگی میشم. زندگی میشم. زندگی میشم.